اینا هیچ وقت با خود خود بابای دانه را آزاد نمیکنند. وظیفه مقدس ما و شما هست که جامعه شهروندی صدا بلند کند. بنابر همین فقط امید به خدا و به ما و شما مانده است عزیزا. اگر ما حکومت واقعا به این وعدش وفا کند و دروغ نگد، خب آزاد کرد خیلی خوب. ولی اگر که آزاد نکند، ما هر وقت میتوانیم کمک مطبوعاتی و حقوق بشری خود را برسانیم. همه قضیه بابای دونا اگر یاد داشته باشین رفت کو برادر گفتن که انا خیش تبروشون گفتن که انا سیاسی را بگین که گپ نزنم ما هویش میکنیم کو همه قضیه عیناً همه قضیه برادر ایمان عزت امان عیناً همه قضیه ای. وقتی گپ نزدن کو بابای دونا را گفتن که ما هوی میکنیم بگین که سیاسی را گپ نزنن هویش نکدن رفتن او سرسوچکان رفتن. این همه قضیه 100% من خیلی میشود. ما چی گفتنیم؟ ما گفتنیم که ما باید همه کسه سرجمونه ما باید دفاع کنیم از حکومت جمهوری تاجیکستان که احترامانه ما طلب میکنیم که ایره بوی کنن. والله قسم به خدا اگر سیاسی نگن یک طرف بسین، والله قسم به خدا عشب کم میکنن عزت امانه هوی نمیکنن. قسم واللهی است. تا زمانی که عزت امانه بر نگردونن، تا زمانی که عزت امانه در داخل روسیه نبینن، سر هر یک مهاجر فرض و قرض است که از این انسان باید حمایت کنه. فرقی نداره که آیا خدمت این انسان به شما رسیده است یا که نرسیده است. و ما از برادرم خواهش میکنیم که همون طوری که این برادر گفت درباره قضیه برادر عزت امان، نباید خاموش ایستاد، نباید ضعیف کرد مبارزه را و نباید سراسیمه هم شد. و اگر کسی فکر کند که عزت امان ممکن بعد 20 روز بعد یک ماه دو ماه آزاد می شود، خدا کند که آزاد شود، شاید مبارزه ما و شما نتیجه تید آزاد شود. اما اگر بعد یک ماه دو ماه هم آزاد نشد عزت امان، آیا معنی را دارد که ما باید تلاش را برای آزادی او کم کنیم، گبزنی را بس کنیم و خسته شویم و بگیم که خب نتیجه نداد دیگر فایده ندارد؟ نه برادران، ما باید تمام کارها را انجام بدیم. پرونده عزت امان باید چخیلی که پرونده دیگر محبوسان سیاسی را به دادگاه بین المللی بردیم، به سازمان ملل بردیم، پرونده عزت امان هم باید برده شود و تمام تلاش را کنیم که نه تنها عزت بلکه همه زندانی ها آزاد شوند. برای همین برادر عزیز خستگی را قبول نکنید، خسته نشوید، مبارزه ها در پیش است.